رفتم که بخوانم و بسازم وطنم را، رفتم که بخوانم و بسازم وطنم را، خون کرد کتابم و شکستند قلمم را. من درگیر تحصیل و تعلیم و سوادم، غافل که خریدند و بریدند کفنم را. با راه مسلمانی و مذهب و هر راهی آتش زدی بر جانم و سوزاندی بدنم را، آتش زدی بر جانم و سوزاندی بدنم را. بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین. با عرض سلام خدمت همه شما همراهان گرامی، امیدوار هستم که صحتمند باشید. و امروز دو تا شعر از دو تا شاعر که به نام سیمین بهبهانی است و از شاعر دیگه ما علیزاده از کویته است برای شما میخوانم. امیدوار هستم که ظلم و سیاهی و جهالت و شهید دادنا و انفجارا اینا کلن خلاصی بیابه و دیگه به نام مسلمان، به نام هزاره، به نام شیعه ما را نکشند. هزاره بودن جرم نیست، شیعه بودن جرم نیست. واقعا که با این کارشان اسلام و مسلمان را در کل دنیا بدنام و لکدار میکنه که واقعا باعث شرمساری هستن این کارایشان که هر روز خصوصا در ماه مبارک رمضان، ما هر سال قبل از شبای قدر ما شهید میتیم. امیدوار هستم که آخرین سال ظلمت و ظلم بالای مردم هزاره که در افغانستان و بالای مردم شیعه باشد. شعری که از محترم آقای علیزاده، جمال الدین علیزاده در کویت است میخوانم. البته هدفش از کسایی هست که امی دشمنای اسلام تشویق به راهی میکنه که شما برین هزاره ها رو بکشین تا به بهشت را پیدا کنین. هزاره ها در هر جایی که پیدا کردین بکشین و این چیزا، یعنی به یک نحوی امو گپای انسانایی که بیرون از دین اسلام هستند و در برزت اسلام هستند در بین از شعر گنجانیده برای شما میخوانم و در قسمت کمین حتما نظریاتتون رو با ما شریک بسازید. خواهی روی بهشت هزاره کش هزاره، خواهی روی بهشت هزاره کش هزاره، یازده هزاره هیچ یا یازده هزاره کش، پیر و جوان نگو همگی قتل عام کن، با تیر و تیغ و با تبر و انتحار کش. اینها نوادگان مغولند و کافرند، در بامیان و برچی و غور و مزار کش. رحمی نکن به طفل و زن و سالمندشان، با صد فریب و حیله و صد استتار کش. مسجد، کلاس، درس، شفاخانه، هر کجا دیدی هزاره است تو با افتخار کش. واجب تر از نماز بود قتل شیعه ها، واجب تر از نماز بود قتل شیعه ها، با نام لا اله تو ابلیس وار کش، با نام لا اله تو ابلیس وار کش. من واقعا متاسف هستم بر کسایی که به ای باور هستند که هزاره ها را با ای باورها بکشند و به بهشت بروند. شعر دیگه ای که میخوانم از سیمین بهبهانی است برای شما تقدیم مونم، برای هموطنان گرامی خود. یک مشت گدا زاده از راه رسیدند، یک مشت گدا زاده از راه رسیدند، در میهن پر رونق ما خانه گزیدند. با روزه و با روزه در این باغ پر از گل، چون گاو دویدند و چریدند و خزیدند.
با چوب و شلاق، قنداق و تفنگ، با چوب و شلاق و قنداق و تفنگ سرها بشکستند و شکمها بدریدند. گفتند که این منطق اسلام عزیز است، گفتند که این منطق اسلام عزیز است، اینان که سیاه کارتر از شمر و یزیدند. بستن ز نفرت در مکاتب و دانشگاه، بستن ز نفرت در مکاتب و دانشگاه، استاد و مبارز همه در بند کشیدند. آنگاه به صحن چمن دانش و فرهنگ هر جمعه چنان گله بزغاله چریدند. با چرک و شپش لشکر جرار گدایان از کوه سلیمان و آن طرف مرز رسیدند. روزی که جوانان وطن در صف عدالت خواهی در وقت نماز ظهر ذایقه مرگ چشیدند. امروز سرافراشته در عین وقاحت این مردخوران مدعی خون شهیدند. اینک همه با غارت این مردم بدبخت گویی شرف گم شده را باز خریدند. با زور و ریاکاری و دزدی و تقلب، با زور و ریاکاری و دزدی و تقلب بر قامت دین جامه تزویر بریدند. موسیقیشان شیون مرگ است و گدایی، این کوردلان دشمن شادی و امیدند. کوته نظران قاصد دوران توهش بر سقف جهان تار خرافات تنیدند. جز مفت خوری مرد خوری تزویر و دروغ مردم هنر دیگری از گروه جهل ندیدند. مردم هنر دیگر از گروه جهل ندیدند. نشان از عدل اینجا نیست یا رب، کوتاهی کن بیا با عدل و انصافت میان ما خدایی کن. نگاهی کن به بعضی ها که قرآن را علم کردند ولی دست عدالت را زبازوها قلم کردند. ببین شیطان صفتها را که در ظاهر مسلمانند، ببین شیطان صفتها را که در ظاهر مسلمانند، نماز واجب خود را میان کوچه ها می خوانند. خدایا از تو بعضی ها فقط ابزار می سازند، ز تو دم می زنند و چوبه های دار می سازند. ز قرآنت روایت ها برای خلق می گویند ولی راهی برای دزدی از این خلق می جویند. خدایا اسم پاکت را چه راحت بی بها کردند، خدایا اسم پاکت را چه راحت بی بها کردند. به نام دین تو بر خلق مستضعف جفا کردند. خدایا صبر را بشکن بیا پا در میانی کن، خدایا صبر را بشکن بیا پا در میانی کن، بیا از مردم پاکت کمی پاسبانی کن، بیا از مردم پاکت کمی پاسبانی کن. جهان سپاس همراهان و هموطنان گرامی، امیدوار هستم که با این شعر تانسته باشم کمی درد دل از هموطنان خود را بازگو کرده باشم.
شما مواظبتان باشید تا طاعات و عباداتتان مورد قبول درگاه حق باز هم برای وطن خود، برای هموطنان خود و برای فامیل‌های شهیدان تسلیت عرض می‌دارم. بدرود.